بیا تو. سلام آقا جیم. سلام. عزیزم گفت کارم داری. کاری که نه، خواستم یه خورده با هم درد دل کنیم. عروسی ناصرم تموم شد، خلاص، شطور رو کشتم. به سلامتی. دیگه واسه من چندون کاری نمونده، کارایی که باید کردم. یه چیزایی هست که حالا موقعشه که تو بدونی. چی آقا جون؟ چیه که من باید بدونم؟ بعد از من بزرگ خانواده تویی. این حرفا چی آقا جون؟ گوش کن ببین چی میگم. بزرگی این خانواده کار آسونی نیست. همه جور آجیلی تو اون هست. تو، جلال، ناصر، مادرت، آبجیات، هر کدوم واسه خودتون یه سازی میزنین. چقدرم ناکوک میزنین. میخوام بگم من که تا قیام قیامت زنده نیستم. امروز نشد فردا، ولی شماها هستین، بعدم بچه هاتون، بعدم بچه های بچه هاتون. حالا من با اونا کاری ندارم، منظورم شماها این، تو، جلال، ناصر، مادرت، زری، مهری. میخوام بگم باید همیشه با هم باشین، همونطور که حالا هستین. من چیکار میتونم بکنم آقا جون؟ به خودت بیا، تو داداش بزرگ هستی، اینقدر دست و پا چلفتی نباش، خرگوش نیستی، لات پشتم نشو. دائم تو خودتی، با کسی گرم نمیگیری، به کسی امر و نهی نمی کنی، پس فردا چطور میتونی حرف خودتو به اونا بقبولونی؟ هرچی شما بگین آقا جون. هرچی شما بگین که حرف نشد، با من جر بکن، بحث بکن، به من یه چیزی بگو، اونچه که تو دلته بگو. خب بگو، بگو. انشالله که شما 100 سال دیگه زنده باشین آقا جون. من یه آرزویی دارم. چیه؟ این که اگه خدایی نکرده زبونم لال شما طوریتون شد، اول من بمیرم. بفرما، بفرما. من چی میگم؟ تو چی میگی؟ مرد حسابی، تو این گرگ بازاری که ما زندگی میکنیم اینم آرزوه؟ اگه به حساب تو بود، اول باید همه بچه ها میمردن، بعد ننه باباهاشون. من میفهمم شما چی میگین، اما دست خودم نیست. اگه خدایی نکرده شما طوریتون بشه، برای من دنیا به آخر میرسه. گوش کن چی میگم، رو حرفهای من فکر کن، خوب فکر کن. نمیخوام چیزی بگی، نه، فکر کن، برس به جایی که معنی حرفهای منه. همین. چشم خوشو. چرا یکی این وسط پیدا نمیشه حقو به آذر بده؟ برای چی؟ آذر چه حقی داره حرف رو حرف بزرگتر میزنه؟ همین خودتو. اگه پاپیت میشدم که بریم ولایت پیش بابا ننم زندگی کنی، میومدی؟ چرا نمیومدم؟ مگه چه عیبی داشت؟ حالا این حرف رو میزنی؟ من نمیومدم. خوبه والا، من که حرفی نداشتم. گفتم برو به آقا جونم بگو، اون وقت تو انقدر این دست اون دست کردی که 8 سال گذشت. تو اول بابا مرد، بعدم مادرم. خدا بیامرزتشون. حرف سر اینه که تو جرأت نکردی به آقام بگی. به بابا چی بگم؟ 10 سالم بود که اومدم تهرون، ناپدری منو گذاشت میشه بابا تو رفت ولایت که رفت. من بگم چرا موندگار شدی؟ نه بابا، ولش کن. بچا چی میخواین ها؟ شکلات. شکلات میخواین بابا؟ بچه ها شکلات میخواین. اونها
اون همه چی داره. تو خونه چیزی نمیخواد؟ نه همه چی داره. دست شما درد. خداحافظ. به سلامت. بیا بابا نگاه چطوره؟ دیدم ماستش تازه است، یکی خریدم. بگی خب چی میخواستی بگی؟ به هر حال هر وقت دلت خواست بده برگردی، من حرفی ندارم. به قول آقام دختر باید خونه شوهرش زندگی کنه هر کجا که رفت. بیچاره آقام این همه به همه خوبی میکنه، هیچ کی قدرشو نمیدونه. همیشه دختراشو با عروساش یه جور نگاه میکنه اون وقت. آره آره آخه آقا اصلا که همیشه حرفش روی پاشنه نمیچرخه. دیدم برخوردشو با عروساش چجوری بود. اگه منظورت زهره است، اینو بدون که زهرم تقصیرکاره. زهره زبونش تیغ داره. تازه زهرا رو چرا نمیگی؟ آقام چی کارا که براش نمی کنه؟ خب آزرم یکی میشه مثل زهرا. عروسات بگو اینجوری خونه رو خلوت نکنن، وقتی بچه ها نیستن آدم دلش میگیره. خب کار داشتن بگم نرین از خونه بیرون. حالا چیه؟ خیلی بده خونه یه ساعت بی سر و صداست. حالا چرا ناراحت شدی؟ بیا بشین، خسته شدی. بیا بیا. آخی چقدر تو کار میکنی آخه. چیکار کنم، همه داشت خوش میشد. دست درد نکنه. بخور بخور. چه کاه و سکنجه بینی درست کردی آوردی. چی؟ آخه میگم هیچ فکرشو کردی؟ فکر چی رو؟ بچه جمالو. وا نه به داره نه به باره. انشالله هم به باره هم به داره. الهی قربونش برم. قربونی کی؟ بچه جمال دیگه. وا نه به داره نه به باره. وا خدا مرگم بده. حالا دیگه ادای منو در میاری عبدالله خان. ولی بچه جمال باز دکتر بشه. الهی میدونی ملوک خیلی دلم میخواست بچه هم درس بخونن و برای خودشون کسی بشن، ولی خب نشدم. روزگار بدی داشتیم، 12شونو که خوندن ول کردن. اشتباه بزرگی بود. اون موقع ها گذشته دیگه، حالا قصه اون وقت ها رو میخوری. همه فکرشو بکن، اگه جمال دکتر میشد مریضای بیچاره که میومدن تعلوش با دیدن اخم و تخمون به جای اینکه خوب بشن قبض روح میشدن. وا مگه بچه‌م چشه؟ ولی این بچه باید یه چیز دیگه بشه. بالاخره یه نفر باید تو این خونه ما درس بخونه و کسی بشه. نه باید دکتر بشه. مهندسم بشه خوبه. نه دکتر، باید دکتر بشه. حالا چرا؟ نمیدونی چرا؟ پس بذار بهت بگم. آخه حکمتی داره. بعد از اینکه ما پیر شدیم و زوارمون در رفت، اگه زنده باشیم اون میتونه با آمپول و دوا و قرص ما رو سر پا نگه داره. انشالله که زنده دکتر هستیم. دکتر کمال واعظیان، دکتر پیر پاتال ها.
اسمم براش گذاشتی؟ کمال و جمال دیگه. حالا اگه دختر شد چی؟ میشه خانم دکتر؟ به به چه حظی داره. سلام. سلام خاله. سلام آقا جون. سلام خاله جون. چطوری بابا؟ خوبم. بفرما. یه بشین یه خود کاوچ زنجبیل بخور. یه چیزی خاله جون، مامان خیلی سلام رسید. سلامت باشن. حالشون خوب بود؟ نبودن. با اجازهتون. بس بچه‌ها خوشن. موندن منزل مامان. ممنونم. حالا واجبه هر روز بره خونه مادرش؟ خب مادرشه دیگه. جمال، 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 با منه؟ بیداری؟ آره با توه. بله آقا جون. سلام آقا جون. سلام. بفرمی. سلام. به به. سلام. سلام زهرا خانم. حالت چطوره بابا؟ ممنونم. به به. همیشه اتاقش این دسته گل تر و تمیزه. خیلی خوش اومدیم. بفرمایین اونجا. همینجا خوبه بابا. همینجا میشینم. بفرمایین. خب جمال حال و احوالت چطوره بابا؟ خوبم. بد نیست. کاسبی چطور بود؟ کارت که به بوکسول نکشید ها؟ نه بابا. گفتم نکنه ماشینت باز دست آقا جلال افتاده و گذاشته تید سر کار. نه یه چند وقتی از یاد نکردی. دستت درد نکنه. چرا زحمت میکشی؟ خواهش میکنم. بشی. خب حال آقا کمال ما چطوره؟ آقا کمال دیگه که ساعت خواب حالا میپرسه آقا کمال ما کیه؟ کجا؟ برم پیش دستی بیارم. نمیخواد بشین. داشتم با جمال اختلاط میکردم. حتما بهت گفته. یه چیزایی برام گفته. اما گمون نمیکنم درست حالیش شده باشه. اومدم اینجا که همون حرفا رو جلوی تو هم بگم. به سلامتی شما به زودی بچه دار میشین. ایشالله وقتی کمال به دنیا اومد اول عشق جمال تو باید اول یه شوهر خیلی خوب برای زهرا باشی که هستی، دوم یه بابای درست حسابی بشی هم برای بچه خودت هم برای خواهرزادهات و برادرزادهات. پس رویت رو عوض کن. با من بجوش، با داداشات، با زن داداشات، با شوهر خواهرات، با خواهرات. یه وقت چشوا میکنی میبینی من نیستم. آقا جون نه تعارف نکن. زهرا میفهمه که من چی میگم. بابای خدا بیامرزش خیلی چیزا یادش داد، دم آخرم سپردش دست من. منم اینه مثل دخترام هواشو داشتم. بعدشم دادمش دست تو که با هم خوشبخت بشیم. قدرشو بدون، زهرا دختر خوبیه. حالا هرچی بار داشتین گذاشتین رو دوش من. حالا من میخوام بارامو بذارم رو دوش تو. پس حواستو جمع کن. تو باید حساب همه رو داشته باشی. بیا اینم دفترچه هاشون. همه چی رو با دقت توش نوشتم. مال تو و جلال و ناصره. خودت باید مزد بدی، خرج خونه رو بدی. اگه چیزی تو خونه کم و کسر داشته باشه
من میدونم تو. خودم هم هوا تو دارم تا را بیفتی. زهرام هست کمکت میکنه. بگیر. از این به بعد همه چیز با خودته. حرفای منم تموم شد. یا علی. آقا جون شما که چیزی نخوردی؟ حالا باشه برای بعد. وقت خیلی هست. حالا باید بریم شام بخوریم مگه نه؟ به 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 به. چقدر قشنگه. باریکل. ولی تو دیگه نباید از این چیزا بدوزی. درسته که خیلی قشنگه. ولی من نمیخوام چشم و چار عروسم خراب بشه. خب شما هم بیایید برای شام. سلام. بیاییم برای شام. چیه رفتی تو فکر؟ مثل یک کوه رو دوشم سنگینی میکنه. چی درسته؟ هیچی. داری با خودت حرف میزنی مرد؟ این روزا خیلی با خودم کلنجار دارم معصومه. برای چی؟ کاش میدونستم برای چی. اینقدر فکر و خیال نکن. بالاخره یه طوری میشه دیگه. چطوری میشه؟ چه میدونم؟ منم تو خیالات خودم. تو چه خیالاتی هستی؟ تو همون خیالات شما. آذر؟ آره آذر. خیلی خوب، تو فردا برو خونه داداش تا برید پیشواز. مگه شما نمیای؟ نه من میخوام ماشینه بخوابونم. جلال که فردا گاراژ نیست. روز محمود هست. یعنی نمیخوای بیای پیش بازشون؟ ماشین خرابه خانم، من رفتم بخوابم. دستت درد نکنه نوشت جونت. خانم خانم میگم به جمال گفتم فردا صبح بره یه گوسفند بخره. برای چی؟ جلوی پای بچه ها قربونی کنه. خوبه. نظر تو چیه؟ خیلی خوبه. میگم شما از دست آذر ناراحتی؟ ناراحت که نه، فقط یه کمی دلخورم، به خصوص از اون شبی که آذر باعث شد که ناصر دعوا بکنه. جوونن، اول زندگیشونه، کم کم را میافتن. آره دیگه، زن و شوهر باید یه مدتی با هم زندگی بکنن تا اخلاق هم دیگه دستشون بیاد، مگه نه؟ مگه اول زندگی خودمون یادت نیست؟ آره راستی
گفتی اتاقشون رو گردگیری بکنن که وقتی میان راحت باشن؟ آره گفتم. ملوک. بله. تو میخواستی یه چیزی به من بگی؟ نه چطور مگه؟ چی دارم بگم؟ همین جوری گفتم. شب بخیر. شب بخیر. شب بخیر. خوش گذشت؟ ای جای شما خالی. خب حالا کجا بریم؟ خونه خودمون بریم. ناصر نه بریم خونه ما. آخه من آخه نداره مادر، باباتم اونجاست. بریم خونه آقا اصلا مادر جون. آقا جمال بریم اونجا. خاله خب بریم. والا آقا اسدالله ما اگه یه چیزی میگیم باور کنین قصدمون خیر. من میگم که دو تا جوونن، شاید به زندگی یه جور دیگه نگاه میکنن. آقای محمدی شما باز بدونین تو دنیایی که من بزرگ شدم آدمای جلبی بودن که فقط کارشون پشت پا زدن به این اون بود، اما من نیفتادم. اگه بذارم این دختره هر کاری که دلش میخواد بکنه اینا هم یکی یکی سر بلند میکنن، بعد یهو میبینم که دور و برم خالی شده، هر کسی به یه طرفی رفته، هیچ کدومم از یکدیگه خبر ندارن. شما که نمیدونین این روزگار قدار چه به روز آدمی که تنهاست میاد. بله اون وقت اگه یه شبی سرم رو گذاشتم زمین و خواستم وصیت بکنم اونا تا خودشون رو برسونن بنده قبض رو گرفتم و خلاص. خدا نکنه آقا اسدالله این حرفا چیه میزنی؟ مرگ حق آقای محمدی، تعارفم نداره تا آدمیزاد بیاد میاره، یعنی از همون اول خلقت تا به حال همه یه روز به این دنیا اومدن و یه روزم بی خبر از این دنیا رفتن. بله دیر و زود داره اما سوخت و سوخت نه. من اون روزو میبینم که کوتاه نمیام. مسئله قدیمی قضیه خشت خام و آینه است. بله ممنونم که دل واپس مایید. اما خواهش میکنم. درست میشه. امیدوارم. جمالی آره خودش اومدن. بیا کرم بیا خودشه. زاره تو برو من جمعشون میکنم. چشم آقا بچه رو بگی بذار. آقای محمدی بچه رو ببریم بالا خوابه. باشه درم میاد. آقای درم میاد. سلام دایی. سلام دایی جون. سلام دایی. سلام دایی. سلام سلام دایی جون. چطوری دایی جان؟ یه بوست بده. بعد سلام ناصر جان. سلام. خیلی چاکرتم. چطوری خیلی مخلصم. سلام. سلام آقا جمال. خیلی چاکرتم. چطورم چاکرتم. بفرمایید. خوش بفرمایید. سلام سلام. برو تو باشه. سلام. چرا جواب برو تو بفرمایید. بچون برو تو باشه. علی آقا سلام. چرا من برو علی آقا قربونت ببر در مغازه ترتیبش بده. کلافش فراموش نشه. آقا جون دوست داره نو کرت. علی آقا دل جگر مال ماست. برو سلام سلام سلام
سلام آقا جون. سلام به پسر نازنین خودم، مسافرت خوش گذر. شما خالی به به عروس گلم، خوش آمدی، خوش آمدی، زیارت قبول. خیلی ممنون. معصومه خانم. بله. پس داشت مصطفی ما کجاست؟ باید اومده باشه، صبح ماشینش خراب شده. بله اکبر جون برش کن. برش کن برش کن برش کن برش کن. خیلی خوب، چند تا ساقاتی ها رو بدین که کار کنم. به همتون میرسم، بذاری خستگی در بکنن. بعد من یکی این احوالیم نیست عزیز جون، بده بینم ساقاتی ما رو. خیلی خوب بابا، برای همتون رو بردم. سب کنید، اول مال عمو جون و زنمو. همه ریختن سر یادم. ببینین حالا چی آوردن بسن. اول مال من رو بگید. مال من بفهمین قابل شما رو ندارم. دست درد نکنه مادر، دست درد نکنه عروس گلم. بذار ببینم چی آورده. قربونت برم الهی، معلومه که اینو خودت خریدی. آره. نه ناصر ایوا دیدی ناصر که علی حرفا نیست، مثل که با هم اونجا بودیم. آره میدونم اونجا بودی، بر منکرش لحنم، اما خب حواست که اینجا پیش ماها نبوده. سر به سرش نذار، بچم از راه رسیده خسته. با توقع داری بادش بزنی؟ خیلی خب بابا، بزنیم بیاد ببینیم واسه ماها چی آورده. آره بابا زنده داش، زنده داش، بیا اینجا، بیا اینجا که ما همینطور تو نوبت. چقدر شلوغش میکنی، حالا چه عجله‌ایه، بذارین سر فرصت. اینا خستن، تازه از راه رسیدن. خیر آقاشو نمیذارم، باید برن استراحت کنن. ناصر دست آزه رو بگیر و برو تو اتاقت، آماده بشین که یه ایل میان برای دیدنتون. دیدن ما؟ پس چی؟ ما که زیارت نرفتیم. از اون گذشته ما شام مهمون شماییم. خیالتون راحت باشه، من شامم آماده است، میخواییم دور هم باشیم. خیلی خوب، شما برین تو اتاقتون، بعد ما میام شما رو میبینیم. قدم شما روی چشمم جون. اما اگه اجازه بدین دیگه مهمونی باشه برای خونه خودمون. چی؟ خونه خودتون؟ مگه اون دوتا اتاق خونه شما نیست؟ عمو جون من که به شما گفتم نمیام اینجا زندگی کنم. آذر چی؟ باز اون مزخرفات تو شروع کردی به بلغور کردن؟ تو اصلا لیاقتشو نداری تو این خونه زندگی کنی؟ کجا؟ آذر وقتی زن توی که توی این خونه باشه، یا میاد توی خونه یا آذر بی آذر باشا برو دنبالش، یا میاریش یا خودت هم باش میری. یلا معلوم نیست تو کله خرابشون چی میگذره، رفتین و اومدین هنوز آدم نشدی. از طول خان در آوردی تو هم. حالا هم از وقتی از خونه آقا اسدالله اومدیم انقدر گریه کرده تا خوابش برده. خب حقشه.
مگه تو بیشتر از این یه دونه دختر داری که باهاش اینجوری رفتار میکنی؟ مگه من چند تا داشت دارم که بذارم اینجوری باهاش رفتار کنم؟ یواشتر میشنوه. خب بشنوه. آخه من چجوری میتونم تو روی داشم نگاه کنم؟ اگه گفت مرد حسابی گلی به گوشه جمالت با این دختر تربیت کردنه، اون وقت من باید آب بشم برم تو زمین که؟ مگه آذر خلافی کرده؟ معنی کار خلاف چیه؟ خب همینه دیگه، همینی که تو روی بزرگترش وامیسه. من زندگی ما مو به مو از حال گذشته براش تعریف کردم، ولی اون فقط حرف خودشو میزنه. با داد و هوار تو و گریزیاری اون هیچ کاری درست نمیشه. این یه الف بچه میخواد میونه من و داداشمو به هم بزنه، میخواد فامیلو به هم بریزه. مگه من میذارم؟ اگه شده قیدشو میزنم. این حرفا چی میزنی آقا مصطفی؟ خلاصه کارا همونطور که داداش استولام میخواد باید پیش بره. من داداشمو میشناسم، میدونم اون آدمی نیست که حرف ناحساب بزنه. اگه میگه آذر باید اونجا زندگی کنه، حتما خیر صلاحش میخواد. حالا اگه آذر بازم عداتوار در بیاره، به جون خودش همونطور که گفتم قیدشو میزنم. اینو بهش بگو حالش کن. ببین چجوری یه الف بچه همه رو منتر خودش کرده. قیدشو میزنم چی آقا مصطفی؟ اون دخترته، مگه میتونی؟ آره اگه بخواد یه دندگی کنه این کارو میکنم، این کارو میکنم. اون وقت مردم چی میگن؟ نمیگن واسه خاطر داداشش از سر دخترش گذشته، اونم تنها اولادش؟ مردم هرچی بخوام بگم بگم، من از حرف مردم نمیترسم. حالا چرا اینقدر داد میزنی؟ یواشتر. لا اله الا الله. سلام مادر جون. چرا وایسادی؟ بیا بشین. اینم سوغاتی شما، دور حرم گردوندم. ناقابله. از من ناراحتی بابا؟ به جون بابا که میخوام دنیا نباشه، من نمیخواستم کار به اینجا بکشه. به حرفام گوش میکنی بابا؟ خب یه چیزی بگو مرد، چرا اینجوری نگاه میکنی؟ مگه شما نمیگفتین همیشه رو پای خودت وایسا؟ خودتون گفتین منو مثل یه مرد بزرگ کردی، مثل عمو عبدالله، که یه وقت زیر دست و ذلیل نشم. پس چرا حالا که میخوام زندگیمو همونجور که شما خواستین شروع کنم رو ترش کردی؟ خواهش میکنم، هرچی داشتم میگه همون باید بشه. شما اصلا متوجه نیستی. این تویی که متوجه نیستی. من همه حرفا رو به تو زدم، من با تو حجت تمام کردم، ولی تو گوش نکردی، شرم خوردی و حیا رو قورت دادی. بابا نه بزرگتری حالیته، نه کوچکتری حالیته، اینا رو من بهت یاد دادم. آره من یاد دادم. بابا خواهش میکنم، هرچی عموت میگه باید همون بشه. پس من چی؟ گوش کن، تو این حرفو قبل از اینکه این وصلت انجام میگرفت باید میگفتی، ولی لال شدی و خفه خون گرفتی. خب اگه میگفتم چی میشد؟ آها اون وقت من بهش میگفتم دختر من لیاقت نداره عروس تو بشه. حالا بلند شو، از جلو چشم دور شو، بلند شو. بابا گفتم برو بیرون. چرا با دخترت اینطوری رفتار میکنی؟ تو هم از جلو چشم دور شو با این دختر تربیت کردنت. برو آقا مصطفی. گفتم برو. آخه نداره، برو برو فلم کن. آذر از دست اینا چی کار کنم؟ دیگه دارم دیوونه میشم.
هرچی فکر میکنم میبینم خوبیت نداره. یکم صبر بکن، شاید آذر سر عقل بیاد و برگرده سر خونه زندگیش. دختر برادرته، میتونی ترکش کنی؟ برای چی اون بساطو در آوردم؟ اصلا چرا رفتن که حالا بخوام برگردن؟ مگه من چی کارشون کرده بودم؟ میخواستم به سلابه بکشمشون؟ بچه‌ن نمیفهمن، شما بزرگشونی، بهشون فرصت بده. بهشون فرصت ندادم؟ ها؟ الان چند وقت از عقد کنونشون میگذره؟ چند وقت اتاقشون حاضره؟ مگه اون شب جلوی خودم رو نگرفتم؟ مگه به مصطفی نگفتم بره با آذر حرف بزنه؟ مگه بلیط هواپیما براشون نگرفتم که برن مشهد؟ حالا میخوای من خودم رو کوچیک بکنم؟ اونم به خاطر یه الف بچه؟ آخه عزت‌الله خان، بسه بسه بسه، دیگه خسته شدم. تو فقط بلدی خرابکاری‌های بچه‌هاتو لاپوشون بکنی، من برات مهم نیستم. چه چیزی نگفتم انقدر ناراحت شدی؟ میدونم تو چیزی نگفتی، اما این حرفایی که شب و روز با خودم میگم حالا داره جوش میخوره و میاد بالا. تو هم دیگه دنبالشو نگیر، میترسم یه سر تو همه چیزو خراب کنم. اگه با داد سر من آروم میشی من حرفی ندارم، سرم هوار بکش، اما با خودت اینجوری نکن مرد. هرچقدر که دلت میخواد سر من داد بزن، بذار دق دلت تموم بشه و راحت بشی. خدا شاهد من نگران سلامتی تو هم. اگه خدایی نکرده بلایی سرت بیاد، من چه خاکی به سرم بریزم؟ این کاری که آذر دیروز جلوی همه کرد و تو رو آقا بزرگ وایساد و حرفشو زد و رفت، شاید فرجی بشه و منم از اون خونه بیام بیرون. دختره ای کیس بریده؟ مامانی ماما با آذرم. آخه برای چی؟ ببین چطوری تو روی بزرگترش ایستاد. شما که همش از اون تعریف میکردین، میگفتین آذر جنم خوبی داره. حالاش هم میگن، اما اصلا نباید اینجوری کوچیک میشد، اونم به دست یه الف بچه. این دختر هم تراز از دلا نیست. و شما که همیشه از اون بعدتون میومد. کی؟ من؟ دختر این نفر ماما، اگه من خودم تو رو نزاییده بودم شک میکردم که تو دختر منی. و من دلم میخواد از دلا خورد بشه، اما نه به دست امثال آذر. از دلا مرد بزرگیه، از اون بیدا نیست که با این بادا بلرزه. به خاطر همینم کسی که اونو خورد میکنه باید مثل خودش بزرگ باشه. من که از حرفای شما سر در نمیارم. همون بهتر که سر در نمیاری. تو این حرفا رو نمیفهمی. نه بابا، اینطورام نیست. چرا؟ همینه که من میگم. حالا فرض کنیم که اینطور باشه، شما حاضرین با آذر کمک کنین و راه جا و نشونش بدین؟ اون از من کمک نخواسته. اگه خواست، حالا تا ببینم، اگه خودش بخواد اون وقت